به نام خدا. با سلام خدمت دانشجویان عزیز. خسروی هستم، مدرس بیوشیمی دانشجویان داخل و خارج از کشور. مبحثی که براتون امروز انتخاب کردم مبحث گلیکولیز هست که همراه با نکته و تست به شما ارائه میکنم. خب برسیم به مبحثمون. ببینید، گلیکولیز اسم دیگرش امبرمایرهوف هست. مسیر اصلی متابولیسم گلوکوز هست. مسیر تولید انرژی تو شرایط بی‌هوازی هست و اینکه این مسیر تو شرایطی که به حساب اکسیژن وجود داشته باشه، اینکه وجود نداشته باشه، میتونه فعال باشه. اما گلیکولیز چون خب بی‌هوازی هست، اهمیت پیدا میکنه توی یه سری بافت‌ها مثل RBC یا گلوبول‌های قرمز، عدسه چشم، قرنیه و شبکه چشم. همچنین که این دوتا در حقیقت RBC و عدسه چشم، قرنیه و شبکه چشم اینها میتوکندری ندارن. فیبر سفید عضلات هست که میتوکندری کمی داره. همچنین حقیقت بافت عضلانی هست که در حال فعالیت شدید باشه که تو اونجا هم شرایط مثل کمبود اکسیژن وجود داره. خب گلیکولیز 10 تا واکنش آنزیمی هست که محل واکنشش در سیتوزوله و اینکه گلیکولیز در حقیقت تعریفش این هستش که تبدیل یک مولکول گلوکوز به 2 مولکول پیروات، 2 مولکول ATP و 2 مولکول NADH. اما گلیکولیز که از گلوکوز هست تا پیروات به دو فاز میاد تقسیم بندی میشه. یکی فاز آماده سازی هست که 5 تا واکنش اول یا ابتدایی از 10 تا واکنش شامل میشه که گلوکوز یک مولکول 6 کربن هست به گلیسرال سه فسفات که یک مولکول 3 کربن هست میاد تبدیل میشه. فاز بعدی فاز بهره بری هست که گلیسرال سه فسفات میاد و تبدیل میشه به مولکول پیروات. و اینکه فاز آماده سازی از یک سری واکنش ها یا 5 تا واکنش اول رو شامل میشه که شامل تبدیل گلوکوز هست به گلوکوز 6 فسفات توسط آنزیم هکسوکیناز یا گلوکوکیناز که توی این مرحله ATP می‌بینیم مصرف داره میشه و بعد گلوکوز 6 فسفات توسط فسفوهکسو ایزومراز میاد تبدیل میشه به فرکتوز 6 فسفات. فرکتوز 6 فسفات توسط آنزیم فسفوفرکتوکیناز 1 میاد تبدیل میشه به فرکتوز 1 و 6 20 فسفات. توی این مرحله هم ATP مصرف میشه و بعد فرکتوز 1 و 6 20 فسفات میاد توسط آنزیم آلدولاز میاد تبدیل میشه به 2 تا در حقیقت ترکیب 3 کربونه. یک آلدوز هست اینجا، گلیسرال سه فسفات و در حقیقت ترکیب 3 کربن دیگه دیهیدروکسی استون فسفات که کتون هست در حقیقت یا کتوز هست که این دوتا میتونن توسط آنزیم تیوز فسفات ایزومرات به هم دیگه تبدیل میشن. اما گلیسرال سه فسفات هست که بعد میتونه واکنش رو چی هستش ادامه بده. خب فاز بعدی فاز بهره بری است. پس بنابراین با گلیسرال سه فسفات میاد شروع میشه، اما 2 مولکول گلیسرال سه فسفات. پس بنابراین گلیسرال سه فسفات میاد تبدیل میشه به 1 و 3 بیس فسفوگلیسرات توسط آنزیم گلیسرال سه فسفات دهیدروژناز و مرحله بعدیش 1 و 3 بیس فسفوگلیسرات هستش توسط آنزیم فسفوگلیسرات کیناز میاد تبدیل میشه به 3 فسفوگلیسرات که اینجا هستش که 2 تا مولکول ATP در این حقیقت تولید میشه و بعد 3 فسفوگلیسرات توسط آنزیم فسفوگلیسرات موتاز هست میاد به 2 فسفوگلیسرات تبدیل میشه و 2 فسفوگلیسرات میاد توسط آنزیم انولاز هستش به فسفوانول پیروات تبدیل میشه و نهایتاً فسفوانول پیروات توسط پیروات کیناز هستش میاد به 2 مولکول در حقیقت پیروات میاد تبدیل میشه. اما برسیم به نکات گلیکولیز. خب تنها واکنش اکسیداسیون فسفوریلاسیون یا اکسیداسیونی که همراه با فسفوریلاسیون هست واکنش 6 گلیکولیز هست که آنزیم گلیسرال سه فسفات دهیدروژناز کاتالیز میکنه که گلیسرالدهید سه فسفات میاد توسط آنزیم گلیسرال سه فسفات دهیدروژناز میاد به 1 و 3 بیس فسفوگلیسرات تبدیل میشه. تو این واکنش ببینیم ATP مصرف نمیشه. فسفات معدنی در حقیقت یا فسفات این ارگانیک هستش که استفاده میشه برای فسفوریلاسیون و میبینیم که گلیسرال سه فسفات اکسید میشه به ترکیب در حقیقت 1 و 3 بیس فسفوگلیسرات و الکترون ها خودش رو و همچنین پروتون های خودش رو به
مولکول NAD مثبت میده و اون رو میاد تبدیل میکنه به NADH. و اینکه توی گلیکولیز دو تا مولکول ATP تو واکنش یک گلیکولیز که توسط آنزیم هکسوکیناز کاتالیز میشه و در واکنش سه گلیکولیز که توسط آنزیم فسفوفرکتوکیناز یک کاتالیز میشه، در این دو تا مولکول ATP در حقیقت مصرف میشه. ببینین اینجا گلوکوز به گلوکوز 6 فسفات در حقیقت تبدیل میشه توسط آنزیم هکسوکیناز یا گلوکوکیناز که اینجا هستش که ATP ببینیم یک مولکول ATP مصرف میشه و اینجا هم که وقتی که فرکتوز 6 فسفات تبدیل میشه به فرکتوز 1 و 6 بیس فسفات توسط اینجا هم که توسط آنزیم فسفوفرکتوکیناز کاتالیز میشه، اینجا هم ATP چه هستش مصرف میشه. اما برسیم به واکنش هایی که تولید دو مولکول ATP میکنن. دو تا واکنش هست، یکی که بهشون واکنش فسفوریلیشن در سطح سوبسترا هم میگن. واکنش هایی هستن که ATP در اون واکنش در حقیقت تولید میشه. یکی واکنش 7 گلیکولیز هست که توسط آنزیم فسفوگلیسرات کیناز کاتالیز میشه و واکنش 10 گلیکولیز هست که توسط پیروات کیناز کاتالیز میشه. ببینین واکنش اینجا هست تبدیل 1 و 3 بیس فسفوگلیسرات به 3 فسفوگلیسرات که توسط فسفوگلیسرات کیناز کاتالیز میشه که تو اینجا هستش که دو مولکول ATP در حقیقت تولید میشه و واکنش بعدی واکنش 10 گلیکولیز هست که توسط پیروات کیناز کاتالیز میشه. اینجا هم دو تا مولکول ATP هستش که تولید میشه. پس بنابراین جمعاً میشه 4 تا مولکول ATP در حقیقت تولید میشه تو این دو تا واکنش. و این که تنها واکنشی که تولید مولکول آب میکنه واکنش نوع گلیکولیز یا که توسط آنزیم انولاز هستش که کاتالیز میشه. یکی 2 فسفوگلیسرات هستش تبدیل میشه به فسفوانول پیروبات که اینجا دو مولکول آب هست تولید میشه. خب سوال در مورد این مبحثی که مطالعه کردیم و ببینیم چی هست. ببینیم گفته کدام واکنش زیر تولید ATP در سطح سوبسترا میکنه. این منظورش همون فسفوریلیشن در سطح سوبسترا هست که خب جواباش اومده واکنش داده، آنزیم رو نداده. فسفوانول پیروات به پیروات هست، بعدی فرکتوز به فرکتوز 1 و 6 بیس فسفات هست، مورد بعدی 3 فسفوگلیسرات به 2 فسفوگلیسرات هست و بعدی دی هیدروکسی اسید فسفات به گلیسرال 3 فسفات هست. خب ما دو تا واکنش داشتیم که ATP در سطح سوبسترا در حقیقت تولید میشه. یکی فسفوگلیسرات کیناز هست، یکی پیروات کیناز هست. اینجا ببینید آنزیم نداده، واکنش داده، پس بنابراین میشه فسفوانول پیروات به پیروات. توی این مرحله ATP گفتیم دو تا مولکول ATP هست که تولید میشه. اما گزینه‌های بعدی رو اگه نگاه کنیم فرکتوز به فرکتوز 1 و 6 بیس فسفات هست. تو اینجا ببینید ATP در حقیقت مصرف میشه چون ما دو تا فسفات رو کربن شماره 1 و کربن شماره 6 داریم. و بعد مورد بعدیش 3 فسفوگلیسرات به 2 فسفوگلیسرات هست که تو اینجا فسفات اومده جابجا شده، پس بنابراین ATP نه مصرف شده نه تولید شده. تو مورد بعدی دهیدروکسی اسید فسفات به گلیسرال 3 فسفات تبدیل شده. تو اینجا توسط آنزیم ایزومراز هست تبدیل این دو تا ترکیب به هم دیگه هست که اینجا هم ATP نه تولید میشه و نه مصرف میشه. اما این گلیکولیز خب که به دو تا فاز میاد تقسیم بندی میشه، مثل مسیرهای متابولیسم دیگه بیوشیمی یک مراحل تنظیمی داره که واکنش هایی هستند که در حقیقت یک طرفه هستند. خب ببینیم چه آنزیمایی هستش که تنظیم میشن توی گلیکولیز. یکی آنزیم هکسوکیناز هست، دیگری آنزیم فسفوفرکتوکیناز یک هست که مهمترین از همشون هست و مرحله متحد کننده گلیکولیز هست و آنزیم بعدی آنزیم پیروات کیناز هست. هکسوکیناز ببینید افکتوراش چی هست، افکتور مثبتش چی هست، افکتور منفیش چی هست. افکتور منفیش حقیقت گلوکوز 6 فسفات است، یعنی هکسوکیناز توسط محصولش هستش که مهار میشه و افکتور مثبتی نداره. و در مورد فسفوفرکتوکیناز ببینید افکتور منفیش ATP هست، سیترات هستش و پروتون هست یا هاش مثبت هست. افکتور منفیش هست و افکتور مثبتش یا ترکیباتی که در حقیقت فسفوفرکتوکیناز یک رو فعال میکنن، یکی AMP هست و دیگری فرکتوز 2 و 6 بیس فسفات هست که قوی ترین افکتور هست. اما در مورد پیروات کیناز
ببینید در مورد پیروواسکیناز افکتور منفیش ATP، استیل کوا، آلانین و اسید چرب هست. افکتور مثبتش فرکتوز 1 و 6 بیس فسفات. اما برسیم به یک سوال در این مورد. ببینید گفته چی؟ در هنگام فعالیت شدید عضلانی فعالیت کدام یک از آنزیم‌های زیر تحت تاثیر افزایش یون هاش مثبت در داخل سلول مهار می شود؟ خب باید بگردیم اون آنزیمی رو پیدا بکنیم که آنزیم تنظیمی هست و چی که یون هاش مثبت روش اثر داشته اون رو مهار کرده. پس افکتور منفیش بوده دقیقاً. گزینه‌هاش ببینیم، انولاز گفته، آلدولاز گفته، فسفوفرکتوکیناز 1 و در حقیقت فسفوگلیسرات کیناز رو گفته. خب اینجا ما آنزیم تنظیمی است، پس فسفوفرکتوکیناز 1 میاد جواب میشه که توسط چی هستش؟ توسط پروتون یا هاش مثبت میتونه مهار بشه. اما برسیم به سال بعدی گفته کدام ترکیب زیر مهار کننده تبدیل فسفوانول پیروات به پیروات در مسیر گلیکولیز می باشد؟ ببینید اینجا آنزیم نگفته. خب پس بنابراین ما تبدیل فسفوانول پیروات باید بگردیم به پیروات ببینیم چه آنزیمی بوده. آنزیم پیرواتکیناز بوده. خب تا اینجا. اما مواردی که گفته مهار کننده رو گفته، یک گفته آلانین، دوم گفته فسفوتوز 6 فسفات، بعدی گفته سیترال و بعدیشو گفته AMP. خب ما پیرواتکیناز چی می اومد مهار میکرد این آنزیمو؟ یا افکتور منفیش چی بود؟ یکیش آلانین بود، دیگری ATP بود، استیل کوا بود و اسید چرب. اینجا گزینه که جواب هست میشه آلانین. و سموم مؤثر بر آنزیم‌های مسیر گلیکولیز یا عوامل مداخله کننده بر آنزیم‌های مسیر گلیکولیز چیا هستند؟ یکیش ترکیبات جیوه یا و یود و استات هستش که آنزیم گلیسرال 3 فسفات دهیدروژناز رو میاد مهار میکنه. به دلیل چی؟ به دلیل اینکه این آنزیم در جایگاه فعالش ریشه‌های سیستئین داره و وجود این ریشه‌های سیستئین باعث میشه که این ترکیبات بهش متصل بشن و آنزیم ما رو مهار بکنن. دیگری فلوراید هستش که اثر داره روی آنزیم انولاز و اون رو میاد مهار میکنه. و ترکیبی دیگه آرسنات هستش که آنالوگ فسفات هست. این در حقیقت مهار نمیکنه آنزیم گلیسرال 3 فسفات دهیدروژناز، یک تداخل میکنه تو عملکردش و مانع از تولید ATP تو واکنش فسفوریلیسیون. در حقیقت میتونیم فسفوریلیسیون در سطح سوبسترات واکنش فسفوگلیسرات کیناز میشه. ببینید واکنش من برای شما اینجا نوشتم. واکنش در حقیقت گلیسرال 3 فسفات دهیدروژناز رو که اگر آرسنات اینجا بیاد وارد بشه، ببینیم که گلیسرال 3 فسفات دهیدروژناز گلیسرال رو تبدیل میکنه به یک ترکیبی به نام یک آرسنات 3 فسفوگلیسرات. خب این یک آرسنات 3 فسفوگلیسرات به صورت خود به خودی میاد هیدرولیز میشه و دیگه میاد به 3 فسفوگلیسرات تبدیل میشه. اینجا ATP برای ما دیگه چی تولید نمیشه. پس بنابراین آرسنات میتونه به عنوان در حقیقت یک آنکاپلر باشه، چون اکسیداسیون میتونه از فسفوریلیسیون جدا کنه، چون اون فسفوریلیسیون دیگه انجام نمیشه تو واکنش بعد. و بعد تو آزمایشگاه به عنوان نگهدارنده قند خون میتونن از یود استات یا فلوراید میتونن استفاده بکنن. خب ببینید سوال در این مورد چی هست؟ یعنی گفته به یک نمونه خون جهت جلوگیری از کاهش مقدار قند خون طی نگهداری سدیم فلوراید اضافه شده است. در این حالت کدام آنزیم مهار میشد؟ ما گفتیم که در حقیقت سدیم فلوراید چه آنزیمی رو در حقیقت مهار میکنه؟ ببینید تو گزینه‌ها گفته آلدولاز، گلوکوکیناز، فسفوهگزوایزومراز و انولاز که جواب میشه چی؟ انولاز. و ببینید در مورد انرژی که تو فاز آماده سازی ببینیم چه انرژی تولید میشه یا مصرف میشه. ببینید توی فاز آماده سازی انرژی مصرفش 2 مولکول ATP انرژی مصرف میشه. خب اما تو فاز بهره وری وقتی گلیسرال 3 فسفات میاد تبدیل میشه به پیروات، 4 تا مولکول ATP میاد تولید میشه و 2 تا NADH تولید میشه و 2 تا مولکول آب هم چه هستش تولید میشه. پس بنابراین جمعاً ببینید در مورد گلیکولیز میتونیم به طور کلی بگیم محصولاتی که تولید میشن چیا هستن؟ خب 2 تا مولکول پیروات هستش که تولید میشه، 2 تا مولکول ATP هست که تولید میشه، 2 تا مولکول NADH هست که تولید میشه
و 2 تا مولکول آب هستش که تولید میشه. اما اختلال گلیس که منجر به آنیمی همولیتیک میشن، یکی نقص از آنزیم آلدوراز هست و دیگری نقص آنزیم پیرواتکیناز هست. و سوال توی این زمینه ببینیم چی هست؟ گفته نقص ژنتیکی کدام یک از آنزیم‌های زیر مسیر گلیکولیز سبب آنیمی همولیتیک میشود؟ جوابش یکیش هکسوکیناز، دومی پیرواتکیناز، انولاز و تریوز فسفات ایزومراز هست که جواب میشه پیرواتکیناز. ممنونم از وقتی گذاشتید. منتظر ویدیو بعدی باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید. خدا حافظ و نگهدارتون باشه.